یه واشین درگتانی تها چون تی دعا و مناجات به درگاه قاضی الحاجات. یا خدا تو کردگار و مستعان و طاهره، یا خدا تو کردگار و مستعان و طاهره، یا خدا تو بی وجود آشکار و ظاهره، یا خدا عادل وته نی درورت عادل دگر، بخشگ درگاه تایگین درگه نیستین دگر. یا خدا بیچاره ما تو وته می چاره ساز، کل گریبانی امید ای خدای بی نیاز. یا خدا بار گناه آتکگین تی درگه ها، می سرا شانک دی دمانی رحمتانی گمزه ها. یا خدا گار و گم ما تو وته می رهنما، چوتی شان و بزرگی می سرا رحمی نما. یا خدا ما تی غلام و بیا کسو درماندگین، چوتی پیشی گناه ها عاجز و شرمندگین. یا خدا ما را چه اسیان و گناهان دیر بدار، راهنگار داتا نزانین راه راستین پیش بدار. یا خدا سوالی که دستا چه درید کوتاه مکن، می گناهان بخش ما را بیا و تو بیا راه مکن. یا خدا رحمی بکن می بازدگی حال ای سرا، ناامید نه رب پاک ماتی هزار گنجی اندرا. یا خدا ما را حفاظت کن ز دام مبسدا، ما را محشور کن قیامت اولیایانی ردا. یا خدا کچکولا میگا بر مگردین حالیا، ما را گوازین در قیامت کندگی مودبالیا. یا خدا قربان به باتان تی بزرگی شوکتا، می تهارین کبر روشین کن قرآن برکتا. یا خدا ما را مدد باتین قیامت مصطفی، برکت حتم قرآن و لیلت القدر شپا. یا خدا ما پرگناهی اشکبار و شرمسار، می امید تنها توی ما را مدد به وقت کار. یا خدا تنها وتی بخشنده و آمرزگار، می گناهان بخش ما را کن قیامت رستگار. یا خدا تو پرده پوش می گناهان پوش بکن، می گناهان پوش کن و می وسوسان خاموش بکن. یا خدا قبر عذاب و قیامت ارزان بکن، ما ضعیف و ناتوانی می دلا شادان بکن. یا خدا سکرات موتا می سرا آسان بکن، کلمه ایمان و دینا می دپا وانان بکن. یا خدا پیشتر چه موتا می گناهان پاک بکن، می نگهبانا قیامت صاحب لولاک بکن. یا خدا عبدالحکیم آه نالان گوش بکن، آتش کبر و غرور را توبتت خاموش بکن. یا خدا یا پادشاه کن می دعایا مستجاب، حرمت خاتون جنت بی بی بدر الدجا. یا خدا می دست بلند این جانب عرش عظیم، ده نجاتی عاجزان چه آتش نار جهیم. یا خدا ما را پناه ده از عزازیل رجیم، برکت دوری نبی و آل اصحاب سلیم، برکت دوری نبی و آل اصحاب سلیم. آمین آمین آمین.